شیر تخلیه هوا. خیلی از مخاطبین اومدن گفتن آقا اینو چجوری نصب می‌کنیم؟ ما تو چند تا ویدیو نشون دادیم ولی یه بار دیگه با دقت بیشتری توضیح میدم. اگر لوله اصلی منیفول و نیمه اصلی شما دفن بود تو کانال، مجبورین خب این هوا رو که نمیتونیم تو کانال خارجش کنیم، مجبوریم یه کمربند بزنیم روی اون لوله با سایز خروجی نافی 2 اینچ، یه رایزر 1 متری، اکثر کانال ها کمتر از 1 متر عمق دارن، و یه بوشن واسطه و یه شیر تخلیه هوا. این شیر تخلیه هوا 2 تا کار برای شما انجام میده. وقتی که داره جریان رو شروع میکنید هوا رو خالی میکنه، حتی هوای محلول در آب رو که در نقاط بلند این جدا میشه و باعث اختلال در جریان میشه رو خارج میکنه، باعث میشه جریان شما با هیدرولیک درست با سرعت 1.5 متر بر ثانیه با هدلاس پایین به سمت انتهای مسیر برسه. یه وقت هم شما پمپ خاموش میکنی، جریان رو قطع میکنی، حالا میخوایم هوا وارد بشه تا این آب تخلیه بشه، تو زمستان میخوایم به انتهای مسیر برسه، باز با ورود هوا کمک میکنه تا لوله شما کامل تخلیه بشه. برای سفارش کافیه عدد 12 رو دایرکت کنید.